چرا تنها بودی؟ میماچه ماچ میکنه. عمل لیپوساکشن کردی بعد الکی میگی آپاندیسمه. وای چونت زخم شده، اصلا اینو نمیفهمم. سلام دوستان عزیز، welcome back to my channel. به چنل یوتیوب من خوش آمدید. یه حالت میدونید welcome back to my channel به من نمیاد، من هیچ اینو نمیگم. حالا شاید اینو استفاده کنیم در آینده. چرا من کامرامو روشن کردم؟ چیزیه که همه کره‌ای‌ها وقتی میخوام ویدیو بگیرن میگن اون کامرا که ایونه. اومدم به این ویدیو که من بیمارستان عمل کردم بستری بودم به کامنتاش ریاکت بدم. ببینید یعنی یه کامنت اون زیر نوشته بود که من گفتم آقا من یه دونه جواب بدم، 2 تا جواب بدم نمیشه جواب بدم، یه ویدیو بگیرم کلا بیام شفاف سازی بکنم. البته بگم که من خیسته، ببخشید که زیاد با ظاهری مرتب پیشتون نیومدم. جو شب اسکین کر انجام میدم، همزمان get ready with me برای نایت روتین داریم با هم دیگه. البته زیاد نایت روتین خیلی خفنی هم نیستش. قبل اینکه کامنت رو بخونم چوسی بگم بعد امروز رفتم از این پاور بانگا گرفتم، به خودم روش استیکر چسبوندم. ببینید بعد تازه اینجا ساحل نوشتم. ببینید دیدی روش ساحل نوشتم به خاطر اینکه اینجوری از این استیکرها داشتم گذاشتم روش اینجوری. خیلی دوست دارم وایب سافت گرل بدم و میگن سافت گرل یا کلینگر نمیدونم دقیقا. خیلی دوست دارم جوزم، ولی من چیکار کنم؟ من کیوت دوست دارم. اول از همه چون پوستم داره واقعا خشک میشه، کویر لوت میشم، چون همه الان هم اومدم تونر پدمه مثل این خارجی ها. تبلیغات نیست، بهم پول ندادن نامردا. آخه سرگاته ها. اول از همه بگذاریم که این ویدیو توی 5 روز 24,000 تا ویو خورده. یعنی ویدیوهای عادی من انقدر ویو نمیخورن که این یهو من مریض بشم، ناراحت بشم، قصه دار بشم، ویو خیلی بالا انگار. خدا حالا اون روزو نره، ان شاءالله که بتونم باهاتون لحظات خوش یا با اینکه حالا ویو هم کمه بتونم اونا رو باهاتون اشتراک بذارم. اولین کامنت نوشته که ولاگ برای زمان جنگ ساحل، خوشحالم برای الان نیست و بهتر شدی. منم خیلی توی زمان جنگ استرس کشیدم بعد حسابی مریض شدم. این کامنت 43 تا لایک خورده و یه کامنت کاملا نرمال زیر این ویدیو هست. چرا تنها بودی؟ انقدر پس شوهر به چه درد میخوره؟ کجا بود شوهر تو تنها گذاشت؟ البته نه با این لحنا، با این لحن بود که چرا تنها بودی انقدر؟ پس شوهر به چه درد میخوره؟ کجا بود تو رو تنها گذاشت؟ علامت گریه. اومدم شفاف سازی کنم چون که من وقتی فایلای بیمارستان رو میفرستادم برای ادیتورم در حق شوهر گوگلی مگولی من اجحاف شد، چون من فایلایی که این بنده خدا اومده بود دیدن من همه رو با گوشی گرفته بودم، نه با این دوربینه. بعد من فایلایی که تو این دوربین بود دادم به ادیتور ادیت کرد و توی ادیتای ویدیوش اصلا سیل بنده خدا نبود، در صورتی که خیلی سیل میومد، خیلی هوام داشت. و این که بهتون بگم بیمارستانی که من بستری بودم اصلا اجازه همراه نمیداد، انقدر که پرستارا حواسشون بود 24 ساعت پرستارا بودن، بالا سرمون زنگ بود و هی میومدن هی چک میکردن فشار خون و غیر و غیره. خود حواسشون بود. خلاصه اصلا نیاز به همراه نبود، همراه شلوغ پلوغ میشد بیمارستانه، به خاطر همین اجازه نمیدادن. ولی اجازه ملاقات بود. اجازه ملاقات هم خیلی تایم کمی بود، ساعت 3 تا 5 بود. 3 تا 5 کره وقت سر کاره. اینجا هم تو ایران ساعت 6 کارشون تمام میشه، 5 کارشون تمام میشه. خلاصه شوهرم نمیتونست بیاد وقت ملاقات به من برسه و همراه هم نمیتونست باشه، یعنی اجازه نمیدادن. پس چطوری ما هم دیدیم ایشون هر شب بعد کارش میومد منو میدید بغل میکرد، دلداری میداد و خب میرفت. حالا من اون یتیکر رو نذاشتم دیگه، احساس کردم که خیلی ممکنه شخصی باشه که مثلا شوهرم بیاد منو میماد. بنده خدا اومد وسایل منو از خونه آورد. بعد اون موقع که من به اورژانس زنگ زدم سر آمبولانس شدم رفتم بیمارستان، این سر کار بود. من تو خونه بودم، این سر کار یهو تو خونه حالم بد بود. این تو راه مسیر بود گفت من بد نمیرسم ولی خب تو حالت خیلی بده، حتما زنگ زدم آمبولانس زودتر بیاد ببرتت. من تا برسم مثلا نیم ساعت یه ساعت، تو چرا باید تو درد باشی؟ اینطوری شد که شوهر من در حقش اجحاف شد. من ویدیوهای اینکه شوهرم ساپورت هم کرد و من میذارم، شما قضاوت نکنین. البته که من یه ویدیو گذاشتم و شما تو اون ویدیو چیزایی یا دیدین و یه چیزایی یا ندیدین و اون چیزایی که ندیدین باعث شده که قضاوت کنین. من درک میکنم، حالا اومدم اینجا بهش جواب بدم. Rainy days
don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. ببین یه کامنتی من دیدم ایزی، خدای من یه کامنتی دیدم، من بذارم اونو پیدا کنم بهت نشون بدم، اصلا واقعا مخم سود کشید. حالا که دنبال یه چیزی هستی دیدی پیدا نمی‌کنی، بعد وقتی دنبالش نیستی پیدا می‌کنی. امیدوارم ادیتورم اینو پیدا کنه. تو دور شکم تو بستی، عمل لیپوساکشن کردی، بعد الکی میگی آپاندیسمه. من اینجوری بودم، من این تو افق محو بشم، چرا باید بیام دروغ بگم؟ به خدا اگه همچین چیزی بود من میومدم میگفتم عزیزانم من رفتم لیپوساکشن کردم، کمرم من بستم. اونجا خودشون یک گن دادن به هر کسی که عمل میکنه شکم، عمل داخلی کلا شکم داره، گن میبندن دور شکمش. درد داشت، بدون گن واقعا درد داشت، گنو در میآوردم. حس توطئه، یه حس این که چطور گرفتم لیپوساکشن کردم. من فهمیدم ولی داری دروغ میگی که آپاندیسه. خلاصه این بود کامنتش. من اینجور بودم که what the fuck، چرا اینقدر شک دارن؟ البته تقصیر خودشون نیست، چون مثلا اینجور افراد احساس میکنن اطرافیانشون انقدر که مثلا اذیتشون کردن یا بهش دروغ گفتن که اون حس مردم دارن بهش دروغ میگن یا اینو داره، واسه همین اینو نوشته. سومین کامنتی که خیلی سوال زیاد بود، با اینکه من توی ویدیو نوشته بودم که من چونم چرا جوش زده، خیلی میپرسن که تو چرا چونت، وای چونت زخم شده، تو چرا این خط چونت خوب نمیشه. به خدا منم نمیدونم چرا خوب نمیشه. همه میگه برو آزمایش هورمون بده و فلان بده و اینا، هورمون و فلان هر کاری هر چی بود دادم، ولی در کل دکتر همین پریروز رفته بودم دکتر به من گفتش که به خاطر دایت غذاته، خب باید شیر رو از غذات حذف کنی، نباید کاپ لاته بخوری. البته بگذاریم که الان جوشای خط فک خیلی بهتر از اون روزی که بیمارستان بودم هست الان، به خاطر اینکه اون موقع که من بیمارستان بودم عزیزان من حمام من نرفتم، من 4 روز من حمام نرفتم، نه علاوه بر همون نرفتم صورتم هم نتونستم بشورم. صورتم یه دستمال داشتم و با اون دستمال صورتم میشستم و ملاقات کننده داشتم، زیر بغلم هم با اون دستمال تمیز میکردم که بو نده. باورتون میشه دکتر به من گفت حموم نرو. بعد دکتر حتی من زمانی که بخیرم میخواستم بکشم به من گفت تنتو نشو. من تنم فکرم یه هفته نشستم، خب ولی سرمو مامان دوستم اومد سرمو شست. بعد که دیدم با کمک مامانش میتونم بلند بشم، با یه دست صورتمو شستم، تونستم بگم آخه چه خورده تمیز شدم. از یه جوش زیر چونه که انقدر میپرسیدین اینه، آیا میدونستید که من یه زمانی اینجاهام انقدر جوش بود که همه فکر میکردن صورتم زخمه، واقعا این زخم بود دیگه، پر جوش بود. با فتوشاپ و اپلیکیشن فتوشاپ هم این پاک نمیشد جوشا، انقدر که جوش زیاد بود. بعد یکی دیگه اومده نوشته که مطمئنی آپاندیستو برداشتم، برو آزمایش بده کلیت رو بر نداشته باشم. من به این کره شک دارم. یعنی ببین این کامنت شما منو به شک کردن یا علیم مدد تو کلیه‌مو برداشتن. نه ولی آپاندیسم بود. دکتر حتی از عملم هم فیلم گرفت. خب بعد که عملم انجام شد اومدم که بخیام بکشه، توی مانیتورش به من نشون داد، گفت ببین آپاندیسته، این روز عملته، این تویی، ما داریم آپاندیستو برمی‌داریم و قشنگ به من نشون داد و آپاندیسم هم عکس ازش گرفته بود، یعنی انقدی بود، گوشت انقدی بود، گفت اینه مثلا در آوردی. یه من اون موقع اینطوری بودم که این چرا داره عمل داره به من توضیح میده، ولی الان که این کامنت رو دیدم فهمیدم که به این دلیل توضیح میدن که مردم شک نکنن یا کلی مالی ازشون دزدیده شده. بعد یکی دیگه کامنت گذاشته که من اصلا اینو نمیفهمم، یعنی ببین 3 تا کامنت گذاشته یکیه، مثلا چقدر اتاقت بزرگ و مجهزه. الان سوال بخنده. بنازم به ایران خودمون، همه چیش بهتر از همه جای دنیاست. قلب. فقط مردم ناشکر زیاد داره. حالا اگه
شرایط تو رو که منتظر عمل بودی یه عالم و اتاق مثل رختکن همون بود، خودشون رو دنیا رو به آتیش میکشن. ببخشید از اینکه من نمیتونم فارسی رو خونم خوب نیست. من داداشم عمل آپاندیسش تا رسوندن اونجا سرجم 2 ساعت طول نکشید، با اتاق کامل بزرگ و مجهز. خدایش رفتیم اون برای آب انقدر چوسی نیاریم چون هیچ کجا کشور خودمون نمیشه قلب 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 قلب. ببخشید که من اتاقم خوب نبود. من جایی که رفتم یعنی خالی ترین بیمارستانی بود که در نزدیکی من بود و منو بردن اونجا، وگرنه کره بیمارستانای خیلی بهتر و بزرگتر و مجهزتری هم داره، اما خب بودجه خیلی خوبی هم میخواد. احتمالا شما داداشتون که عمل آپاندیس داشت رفتین هتل 5 ستاره. ببخشید واقعا بگم. یکی هم اومده اینجا انتقاد کرده که خب بنویس بستری شدم بیمارستان دیگه. اون کره رو چرا هی هر بار بر تاکید می‌نویسی؟ این کره‌ای که من می‌نویسم اذیتش میکنه دیگه. الان همه میدونن کجایی. این کارا چی خدا وکیلی؟ شما ایرانی که خارجی نه همتون، بعضیاتون. نمیدونم اگه اون کشوری که توش هستین نبودین با چه قرار بود تولید محتوا بکنی؟ ببخشید که پرچم کره میذارم. من دلیلی که کره مینویسم به خاطر اینکه خب تو منو میشناسی، خیلیا نمیشناسن. خیلیا جالب اینجاست که منو با یه دختر دیگه تو کره اشتباه میگیرن. خب اون دختر بنده خدا رو میبینم میگه من تو شوهر کره نبود، در صورتی که شوهر اون ایرانیه. من کلا اینجوری دیگه مردم اشتباه میگیرن. بعد من نوشت شما منو میشناسی، خیلیا نمیشناسن. خواهر من چرا انقدر حمله میکنین زیر یک ولاگی که پر از غم و غصه و ناراحتی و انقدر که من کامنت خوندم یادم رفتش بهتون گفته بودم یه روتین پوستی. بعد اینکه توک توک کردین این سرمالیفت نامبردین بزنین، یه سری فکر میکنن مثلا این چیزای پوستی. البته من زیاد زدم، من هر دفعه میزنم همه میگن وو سول چه خبره اینقدر زیاد میزنی. من فکر میکنم خیلی معجزه میکنه. نه معجزه نمیکنه، یه جوری یه پوستت کمک میکنه، یه همچین کمکی میکنه. آخه میدونین چون من پاد اوردر که هست من با مشتری صحبت میکنم، باشون حرف میزنم. بعد هم مشتری پرسیده بود که من این نامبوزین رو گرفتم 3 هفته ازش استفاده میکنم چرا چروکام صاف نمیشه. روتین پوستی باید وقت بذاری، باید خیلی چی میگن کانسیستنسی، به طور مکرر مداوم، مثل ورزش کردن دیگه. اینطوری نیستش که شما 3 هفته ورزش کرده میگه من چرا 10 کیلو کم نکردم. عزیزم شما 10 کیلو میخوای تو 3 هفته کم کنی برای سلامتیت هم خوب نیست، خیلی باید وقت بذاری. اینم همینه، روتین پوستی همینه. چروکی که افتاده رو پوستت چروک رو نمیشه صاف کرد. شما با این محصولا پیشگیری میکنی، پیشگیری از پیری. آره این بود از تبلیغات پادآورده. من پول ندادن نامردم. مف همش مف پادآورده مف مال خودمه. زندگی تو کار منو قوی کرد. من مامان دارم. اصلا من چرا مهاجرت کردم اینا رو من میخوندم بغض میکردم. اما بعضی وقت دلم نمیخواد قوی باشم، دلم میخواد یکی باشه. Saturday by the sea, got somewhere we need to be, we just stay here.